بریم سراغ ابزارهای روتوش چهره که با حرف J روی کیبورد میتونیم اونها رو بیاریم. بذارید من یه عکس دیگه بیارم، برای اینکه تکراری نباشه یه عکس دیگه انتخاب میکنم. البته از این ابزارها برای روتوش چهره استفاده میشه، نه تو کارهای معماری، ولی من حالا سعی میکنم چیزی رو پیدا بکنم که مثلا از همین بشه روش استفاده کرد تا توضیحات رو و منظور رو رسوند. خب اولین ابزار اسپات هیلینگ براشه. به این صورت که به محض اینکه یک کلیک رو صحنه بکنید اون رو اصلاح میکنه. چجوری اصلاح میکنه؟ از این ابزار برای جوش، لکه و مثلا خال استفاده میکنن روی تو زمینه روتوش تصاویر پورتره. ببینید فرض بکن اینجا لکه داره، من روی اون محل میرم و فقط یک کلیک میکنم. روی اون محل میرم یک کلیک میکنم. خیلی تو زمینه معماری کاربرد نداره. تنها جایی که میشه گفت مثلا میشه خب ازش یک کمکی گرفت اینه که اگر سنگ شما توی نما حالت تکرار زیادی داره، میتونید لکه های اون رو بعضی جاها از بین ببرید و از حالت یک دستی و یک نواختی در بیاریدش. الان مثلا من اینجا یک کلیک میکنم اون رو اصلاح میکنه. به غیر از این دیگه استفاده دیگه تو زمینه معماری نمیشه. فقط بریم سراغ تنظیماتش خیلی سریع. بر اساس 3 تا الگوریتم میاد این عمل رو برای ما انجام میده که معمولا از کانتنت اوار استفاده میکنن. کرییت تکچر اگر من یک کلیک بکنم یه حالت تکچر سازی انجام میده و چیز جالبی در نمیاتش. البته نمیشه گفت اینها گزینه‌های بدی باشن، نه، بستگی به نوع پروژه داره. الان ببینید اینجا تاثیر خوبی رو نداره، ولی کانتنت اوار که بذارم، بذارید من کنترل زد بزنم، حتی اگه رو کلش هم بکشم به جای یک کلیک میبینیم اون رو برای ما اصلاح میکنه و میشه گفت تقریبا تو همین زمینه ها استفاده میشه. اگر من اینجا بخوام میتونم این کلیک رو بردارم. استفاده دیگه ازش نمیشه. سمپل آل لایر، یعنی روی تمامی لایه‌ها نمونه برداری انجام میشه و این گزینه‌ام که برای تبلته. حالا این مود چی هستش؟ این مود رو بعدا من توضیح میدم توی لایه‌ها تا متوجه بشید. منظور از این مود اینه که بر اساس روشنایی‌ها، تاریکی‌ها و رنگ اون محلی که ما داریم نمونه برداری رو انجام میدیم بیا تاثیر بذاره و هر گزینه نتیجه خاص خودشو داره که همیشه این گزینه‌ها باید تست بشه. هیچ وقت نمیشه گفت ثابت از کدوم باید استفاده بکنیم. ابزار بعدی هیلینگ براش هست. ببینید ما از این ابزار با تک نقطه استفاده می‌کردیم، ولی به کمک هیلینگ براش میتونیم حالت نقاشی رو انجام بدیم و از یک منبعی توی تصویر کپی بگیریم و به مقصدمون الصاق کنیم. ببینید فرض بکنید من اینجا رو میخوام نمونه برداری بکنم. اگر دکمه آلت روی کیبورد رو بگیرم به این صورت در میاد موضوع من. میام اینجا اون محلی که قراره مبدأ باشه و نمونه گیری از اونجا انجام بشه. مثلا فرض بکنیم اینجا من یک کلیک میکنم، حالا آلت رو برمیدارم. اگر دقت بکنید اون بخش نمونهش برداشته شده و هر جا من بخوام میتونم بذارم. فرض بکنید میام اینجا، دقت بکنید یک به اضافه روی اون منبع هست که من الان دارم اینجا میگشم، اون به اضافه رو داریم میبینیم. به محض اینکه من کلیک رو ول میکنم از اونجا اون نمونه برداشته شد و اینجا اومد. دقت بکنید الان هیچ چیزی نیست. آلت رو میگیرم، نمونه رو برمیدارم، میام اونجایی که مد نظرم نمونه قرار بگیر کلیک میکنم، اون به اضافه میاد که به من نشون میده دقیقاً مبدأ کجا هست و دارم چجوری کار میکنم. حالا موس رو میکشم و ول میکنم. ببینید اون تا خوردگی رو بر من ایجاد کرد. یا فرض بکنید من اینجا میام آلت رو میگیرم، از اینجا یک نمونه انتخاب میکنم، میام فرض بکنید اینجا، ببینید اون به اضافه هست و وقتی من میکشم داره اون حاشیه رو بر من ایجاد میکنه و این تا خوردگی رو هم بر من ایجاد کرد. توی قبلی این قابلیت وجود نداشت. اگه من آلت رو بگیرم و هر جای کلیک بکنم، فرض بکنید این وسط، به من که کلیک میکنم ارور میده، میگه اسپات هیلینگ براش همچین کاری رو انجام نمیده، باید از هیلینگ براش خالی استفاده بکنید. و اگر من بیام این وسط آلت رو بگیرم کلیک بکنم دیگه اون پیغام به من نمیده و وقتی ول میکنم میبینم اون نمونه از این آینه گرفته شده. برای اینکه ببینید بذار من بزرگ میکنم، آلت رو میگیرم
فرض بکنید من از اینجا میخوام یک نمونه بگیرم، یک کلیک میکنم. اگه آلت ول کنم و موس بیارم میبینیم اون نمونه اونجا گرفته شده. چه کاری رو انجام میده؟ محل نمونه برداری رو از مبدأ میگیره، روی مقصد میذاره و رنگ مبدأ رو که کپی کردیم مطابق رنگ مقصد میکنه. یعنی دو تا کار انجام میده، هم کپی میکنه هم رنگش رو تغییر میده. ببینید فرض بکنید الان من آلت رو بگیرم، اینجا یک کلیک میکنم، آلت رو ول میکنم، ببینید این نمونه از اونجا برداشته شد. اوکی، موس من هر جا بکشم یه همچین حالتی. فرض بکنید من اینجا روی یک رنگ دیگه میکشم، کلیک میکنم، اون به اضافه اومد روی مبدأ. اگه من بکشم ببینید اون رو آورد کپی کرد و رنگ رو هم مطابق مبدأ کرد. حالا چرا دوندونه؟ به خاطر اینکه بافت اینجا حالت دوندون داره و بافت پارچه رو داره نشون میده. من کنترل بگم زد رو میزنم، آلت رو میگیرم، از اینجا من میخوام نمونه برداری کنم از چوب، یک کلیک میکنم. خب ببینید موس من با حالت اون نمونه چوب برداشته شد، از اونجا میگیرم. فرض بکنید روی اینجا من میخوام بکشم، به من که کلیک میکنم اون به اضافه رو مبدأ میاد و من میکشم. به من که الان من موس رو ول بکنم، ببینید هم اون طرح چوب رو گذاشت، هم رنگ مبدأ رو که اینجا بود مطابق مقصد کردش. از این ابزار توی روتوش بیشتر استفاده میشه. توی کار معماری خیلی ما نمیتونیم ازش بگیم که چه کاربری داره برای ما. انشالله حالا توی دوره تخصصی که برای فتوشاپ تو زمینه تصاویر پورتره قرار میدیم، حتما کار با این ابزارها رو نشون میدیم تا بهتر متوجه بشید. اما در خصوص تنظیمات اون مشخصه، میگه سورس ما چی باشه، از محلی که نمونه برداری کردیم باشه، یعنی همین که آلت رو میگیریم و فرض بکنید اینجا من یک کلیک بکنم میبینیم که اون بخش گرفته شد به عنوان نمونه و جای دیگه بخوام اون رو میتونم قرار بدم و رنگش هم مطابق جای جدید بشه. یا پترن باشه، یعنی کاری بر اساس الگوگیری نباشه، بر اساس یک شکل باشه. پترن تصاویری هستن که پشت سر هم تکرار میشن و یک حالت یک نواخت رو دارن. فرض بکن الان من بر اساس پترن کردم، میام اینجا روی سطح دیوار اون پترن رو میکشم، به محض که ول میکنم اون پترن رو رنگش رو مطابق اون مقصد میکنه و اون رو جایگزین میکنه که خیلی کم استفاده میشه. توی کارهای گرافیکی از پترن ها استفاده میشه. پترن های نسبتا کمی رو خود فتوشاپ داره، هرچند ما میتونیم بیشترش بکنیم، میتونیم از اینترنت پترن های خاص رو هم بگیریم توی طراحیامون استفاده بکنیم. معمولا از همین سمپل استفاده میشه و توی روتوش چهره. الاین چی کار میکنه؟ ببینید این کادر هم مربوط به همین پترنه، چیز خاصی نیستش که بگیم ازش گذشتیم. الاین اگر من آلت رو بگیرم وسط این آینه، فرض بکنم من یک کلیک میکنم، نمونه برداری انجام شد. ببینید موس مندم تکون میدم که نمونه برداری انجام شد. اگر بیام اینجا من کلیک بکنم، خب اون به اضافه توی مرکز قرار گرفته و من میتونم کپی برداریم رو انجام بدم و رنگ رو هم که میبینیم مطابق زمینه میکنه. حالا اگر بیام اینجا کلیک بکنم، دقت کنید اون به اضافه سر جای خودش هست و اون رو به عنوان مبدأ هنوز قبول داره، ول میکنم. اگر بیام اینجا این کار رو بکنم، ببینید به اضافه یا مبدأ من همچنان سر جای خودشه. اوکی، من F12 رو میزنم که ریست بشه تصویر. این دفعه الاین رو میزنم، همون مرکز میرم آلت رو میگیرم و نمونه برداری رو از مرکز آینه انجام میدم. اگر من بیام اینجا الان کلیک بکنم، مبدأ سر جای خودشه ولی یک فاصله بین این اولین کلیک من و اون مبدأ وجود داره. من الان این رو میکشم، اوکی، ول میکنم، همه چی حله. حالا اگر من بیام اینجا یک کلیکی بکنم، ببینید دیگه مبدأ جابجا شد ولی اون فاصله همچنان حفظه، دیگه مرکز آینه قرار نداده. اگر من بیام اینجا کلیک بکنم، ببینید به اضافه اومد این پایین سمت چپ، در واقع ثابت کرد فاصله اولین کلیک من رو نسبت به اولین مبدأی که انتخاب کردم. اینجا خب تأثیری نداره، میگم چون توی دوره تخصصی درباره کاربرد فتوشاپ توی اصلاح تصاویر پورتره، اونجا حتما توضیح کاملترش رو میدم. فقط اینجا من خواستم بگم که چه تأثیری داره برای ما میذاره، فاصله رو حفظ میکنه ولی محل نمونه برداری رو منتقل میکنه.
F12 رو میزنم. سمپل این نمونه برداری روی فقط همین لایه انجام بشه یا این لایه و لایه زیرش و یا تمامی لایه. این دکمه هم که می‌بینید برای ادجاستمنت ها هستش و اگه من روی بیش از یک لایه بذارم فعال میشه و به این معنی هستش که آف کنم یا آن بکنم، یعنی تاثیر ادجاستمنت ها توی نمونه برداری از این مبدأ ها تاثیر بذاره یا نه، که ادجاستمنت ها رو بعدا من توضیح میدم، الان متوجه نمیشید این بخشه. و این هم که دکمه مربوط به تبلت. مدا هم که گفتم بعدا من توضیح میدم. این نمونه گیری ها بر اساس تاریکی ها، روشنایی ها و رنگ تصاویر به چه صورت انجام میشه حالت های مختلفی رو داره. بنابراین این دوتا ابزار خیلی شبیه همن، ولی از ابزار بالایی اسپات به معنی تک نقطه است. وقتی تک کلیک میکنیم اون خال، جوش و یا اون منطقه‌ای که کلیک کردیم رو محو میکنه. بر اساس الگوریتم محاسباتی که داره میاد از تصاویر کنار اون نقطه الهام میگیره و اون نقطه‌ای که مرکز هست و ما با موس کلیک فشار دادیم رو میپوشونه. ولی هیلینگ براش یک نمونه از بخشی از تصویر میگیره و میتونیم جاهای دیگه تصویر اون رو پیست بکنیم. در واقع با این تفاوت که رنگ اون جایی که پیست میشه هم مطابق بک‌گراندش میشه، یعنی همون مقصد یا زمینش میشه. ابزار بعدی پچ توله. این ابزارها ببینید بچه‌ها تقریبا میشه گفت 90% مشابه همن، تمام دارن برای روتوش چهره استفاده میشه. فرض کنید که من اینجا پچ تولم انتخاب میکنم، به صورت دستی میتونم یک منطقه رو انتخاب بکنم. حالا بر اساس این دو تا حالتی که وجود داره، سورس یا دستینیشن، یعنی همون مبدأ و مقصد، ببینید من اینو میکشم میذارم اینجا، ول که میکنم اون مبدأ رو بر اساس اون مقصد میپوشونه. البته الان خب سطح کار خیلی بزرگ بود و نتیجه خوبی رو نمیده، هرچند الان روش هایی وجوده و سریع اینو میتونیم ما برطرف کنیم، ولی میگم اینا توی صورت در حد یک خط هست، در حد یک جوش و خال هست و میشه اونها رو خیلی سریع و با دقت بالاتر برد. من کنترل زد رو میزنم. اگر دستینیشن باشه یعنی مقصد باشه، مبدأ رو که من بگیرم بکشم، دقت بکنید به محضی که من ول میکنم اون رو حالت کپی میگیره و توی منطقه جدید میذاره. دوباره من اینجا بذارم و غیره، هر جای دیگه بذارم، داره یه حالت کپی انجام میده، ولی رنگ اون زمینه رو مطابق اون، در واقع رنگ محلی که ما کپی کردیم و مطابق اون رنگ زمینه داره میکنه تا حالت خوبی رو ایجاد بکنه. میگم توی این تصاویر ایجاد نمیشه. حالا من بیشتر میخواستم با تصاویر معماری اینا رو بگم، ولی توضیحاتش ثابته، هیچ فرقی نمیکنه. حالا اگر شد حتما یک نمونه هم از روتوش چهره من میذارم. ترانسپرنت یعنی نقاط ترانسپرنت که تو لایه ها معرفی میکنم تاثیرگذار باشن یا نه توی این عملیات کپی. یوز پترن هم که مشخص از پترن بخواد استفاده بکنه. گزینه بعدی کانتنت اوره که به صورت تخصصی میاد چیکار میکنه، من دسته انتخاب میکنم، همون مشابه قبلیاست، میگیرم میکشم و توی اینجا قرار میدم. ببینید سواب کرد، یعنی اون مقصد رو با مبدأ جاهاشون جابجا کرد. پس اینو من میذارم اینجا، جابجا میتونید بکنید. حالا تو کار معماری شاید بشه گفتش که مثلا اشیایتون رو میتونید اینورتر یا اونورتر ببرید، نیاز به رندر جدید نباشه، به شرطی که روی مود موو باشه. اینا رو هم که میشناسیم. خب منطقه رو اضافه بکنیم یا کم بکنیم. مثلا من اینجا بخوام کسر بکنم میتونم بگم این منطقه کسر بشه از اون منطقه قبلی که اینا مشخصه. حالا اگه بر اساس اکستندد باشه یا اکستند، حالا توی ورژن جدید نوشته شده، من اینو میکشم تکثیر میکنه، اینجا میذارم اینجا میذارم، ولی کارش فقط کپی پیست نیست، میگم رنگ ها رو هم تاثیر میذاره و مطابق مقصد میکنه. من تصویر رو برمیگردانم، ولی این کار رو، یعنی اینکه نمونه برداری بکنه و جای جدید قرار بده، رو بر اساس دو تا پارامتر انجام میده. استراکچر یعنی ساختار اون محیطی که شما سلکت کردید، کالر رنگای که استراکچر بین 1 تا 5 و کالر هم بین 0 تا 10. اگه مثلا من این رو همون دیفالتش که 3 رو 0 من اینجا کپی بکنم، دقت بکنید بیام توی تنظیم کالر رو تغییر بدم، میبینیم که خب تطبیق بهتری پیدا کرد و هیچ وقت نمیشه گفت حالا همیشه 10 خوبه و یا استراکچر 3 خوبه. باید اینا مقادیرش کم و زیاد بشه
تا اون عمل کپی که انجام میدید رو ببینید. اگر اوکی بود اون رو از حالت انتخاب در بیارید. سمپل آل لایر هم که یعنی نمونه برداری توی تمام لایه ها، مجدد هی داره این ابزارها تکرار میشه. خب تا اینجا ما ابزارهایی رو دیدیم که مشابه هم عمل میکنن، همشون به یک صورتی دارن نمونه برداری میکنن از تصویر و جای دیگه تکثیر میکنن و یا اون رو دارن اصلاح میکنن اون نقطه رو. میمونه رد آی که گزینه خاصی نداره، دو تا گزینه داره برای اینکه قرمزی دور حالا مردمک چشم رو از بین ببره. بعضی وقتا که شما عکس میگیرید یک قرمزی ایجاد میشه توی مرکز چشم و به کمک این میتونید اون رو برطرف بکنید. حالا من برای اینکه بهتر جا بندازم مفهوم این ابزارها رو، میرم یک تصویر مشکل دار رو پیدا میکنم، رد آی. خب بخش ایمیج میرم که تصاویرش بیاد. خب از نتایجی که میاره مثلا این عکس رو من انتخاب میکنم، ویو. عکس سایز کوچیکیه ولی اشکال نداره، با همین کار میکنیم. خب من عکس رو که وارد کردم کنترل 0 شروع میکنم به روتوش توسط اسپات سایزش رو کوچیک‌تر میکنم روی نقاطی که جوش و لکه داره یا خال هستن، تک کلیک میکنم و این نقاط رو از بین میبرم. اینجا، اینجا و این نقاط، اینجا و اینجا. خیلی خب مثلا میخوام این لکه رو از بین ببرم، میام از هیلینگ براش استفاده میکنم سایز کوچیک، آلت رو میگیرم از این نقطه من کلیک میکنم نمونه برداری بشه و اینجا میکشم به محض اینکه ول میکنم رنگ رو هم تغییر میده مثل اینجا میکنه. اگر من کنترل زد رو بزنم میبینیم که اون لکه رو چجور از بین بردیم. اینجا هم میکشم و این لکه رو بخوام ببرم آلت رو میگیرم اینجا یک کلیک میکنم نمونه از این وری گونه میگیرم به اینجا میکشم ول میکنم و اگر کنترل زد رو بزنم میبینیم که اون لکه رو از بین بردیم. به نظر این موهای توی چهره هم باید از بین ببریم توسط اسپات. من این کارو میکنم با تک کلیک موهای توی صورت رو از بین میبرم. اینجا هم همینطور، اینجا هم همینطور. اینجا حالا تیرگی وجود داره، باز میتونم توسط هیلینگ براش آلت رو بگیرم از اینجا نمونه رو بردارم و اینجا بکشم. میبینیم که جلوی اون تیرگی رو گرفتیم و بخوایم این چشم رو هم اصلاح بکنیم به همین سادگی رد آی تو اون محدوده که این چشم وجود داره باید بکشید ول کنید به همین سادگی. اگر احتیاج بود حالا میتونید با این پارامترها بازی بکنید و اون مشکل رو برطرف کنید ولی خیلی ساده میشه اون مشکلات قرمزی رو از بین برد. اگر من بیام اینجا و این لکه رو هم از بین ببرم اینجا هم همینطور، فکر کنم تصویر بهتری داشته باشیم. این تصویر اولیه بود و اینم بعد از اصلاح اون ما میتونیم تغییرات دیگه‌ای که بدیم. مثلا لب رو من سلکت میکنم به کمک ابزار کویک سلکشن. حالا ابزارهایی که یاد گرفتیم رو هم اینجا نشون میدیم ببینیم چه استفاده میشه کرد. میرم رو حالت کسر و دندون ها رو خارج از محدوده سلکت میکنم. توسط وایبرنس شده رنگش رو افزایش میدم. دقت کنید روی لبها تغییر رو میبینیم. حالا اگر ما بخوایم دندون ها رو سفید بکنیم دندون ها رو این دفعه سلکت میکنم توسط کویک سلکشن و دوباره وایبرنس این دفعه رنگشون رو از بین میبرم و دندون رو سفید میکنم. ببینید این دندون و اینم لب. اگه بخوام رنگ چشم ها رو عوض بکنم میتونم توسط الیپتیکال این کار رو انجام بدم. باید دقت بکنم که حالت ادیتیو باشه که بتونم این یکی رو هم اضافه بکنم و از این ادجاستمنت ها استفاده میکنم و رنگش رو تغییر میدم. مثلا فرض بکنید سبز، حالا یکم هم روشن‌تر. اوکی. مو رو بخوام رنگش عوض بکنم
توسط ببینید کاری به این ادجاستمنت ها نداشته باشید، به اینا میرسیم و راجبشون توضیح میدم. من فقط دارم میگم که با ابزارهای روتوش و با ابزارهای سلکتی که یاد گرفتیم چجوری میتونیم استفاده بکنیم. در واقع من میخوام در کمترین زمان یه روشی رو نشون داده باشم و ابزارها رو حس بکنی، اما توی دوره‌های مخصوص به خودش روش‌ها و تکنیک‌های خودش رو بهتون یاد میدم. توسط کویک سلکشن من میام محدوده مو رو انتخاب میکنم، اینجا رو هم اضافه میکنم. البته این رنگ مو دقیقا با بک‌گراند یکی شده و خیلی تصویر بدیه و مناسب نیستش که ما بخوایم روی این تصویر حالا کار بکنیم، ولی یه کوچولو فقط میخوایم تکنیک ها رو نشون بدیم دیگه. به خاطر همین روش من این تغییرات رو اعمال میکنم، کمی لبه ها رو اسموث میکنم و اجش به سمت داخل، کانترست رو اضافه نمیکنم، یه کمی هم فدر. اوکی، مو رو من سلکت کردم. هرچند من میتونم تو این ریفاین اج بیام اینجاها رو اصلاح هم بکنم، مویی که اینجا وجود داره. اوکی، اینجا به من نشون نمیده ولی توی عمل خودش مورد اعمال قرار میده. من هیو سچوریشن رو میارم و میتونم رنگ مو رو هم تغییر بدم. فرض بکنید یه حالت شرابی روشن. اوکی، فقط من باید بیام توی ماسکش و با براش مشکی اینجاها رو اصلاح بکنم. اوکی، پس اینم رنگ مو رو من توی این محدودش تغییر دادم. بنابراین از این عکس ما رسیدیم به این عکس. یعنی وقتی اینطوری بود اومدیم با ابزارهای روتوش جوش ها رو بردیم، البته رد آی رو هم حذف کردیم، به کمک این ابزار رنگ مو رو تغییر دادیم. اینجا حالا خیلی واضحه، ما میتونیم بیایم اینجا توی ماسکش و اون حالت رو کمتر بکنیم. بعد اومدیم رنگ چشا رو عوض کردیم، بعد اومدیم رنگ لب ها رو عوض کردیم و دندون. بنابراین از این عکس رسیدیم به این عکس. این روش صحیحی نیست و چون اصلا عکس مناسبی نیستش، ولی قطعا توی دوره‌های پیشرفته به جزئیات میپردازید و تصاویرتون رو خیلی خوب میتونید روتوش بکنید. خیلی استفاده ما نمی‌کنیم از ابزارهای روتوش توی کارهای معماری، ولی خب مثلا من میتونم این لکه‌هایی که اینجا وجود داره رو برطرف کنم دیگه. کار با این ابزار رو میشناسیم. یا من F12 رو میزنم، یه حالت بذارید زوم بکنم که بهتر ببینیم. توسط هیلینگ براش میتونم من آلت رو بگیرم، یک نمونه از اینجا بگیرم و بیام اینجا اون رو بکشم. از اینجا نمونه بگیرم اینجا بکشم، یا اینجا رو یک نمونه میگیرم. مدام باید نمونه برداری بکنیم و بکشیم روی جاهایی که میخوایم اصلاح بشه. من میخوام مثلا این تایل ها گرفته بشه، اینجا نمونه برداری که کار باید با دقت انجام بشه. من F12 رو میزنم. قطعا ما نیاز به این تایل ها داریم. میشه گفت خیلی برای ما اگر بخوایم حساب بکنیم استفاده داشته باشه توی همون نمای سنگ هستش که اگر طرح‌های تکراری ما داشته باشیم، رگه های تکراری باشه، میتونیم به کمک این ابزار اونها رو حذف بکنیم و کلا باید با این ابزار کار بکنیم. ببینیم مثلا من کانتنت اور رو میارم، این محدوده رو انتخاب میکنم، مثلا یه همچین حالتی رو اینجا رو من اومدم کانتنت اور، این محدوده رو میارم اینجا. میخوام مثلا حالت پارگی داشته باشه این پارچه، روی این محدوده من میذارم. از تنظیماتش کالر رو میتونم کم بکنم. اوکی، کنترل دی و کنترل 0 رو میزنم، مثلا یه حالت پارگی ایجاد میشه و کار رو طبیعی میکنه. باید با این ابزار کار بکنید. تنها راه متوجه شدن و لمس کردن کاربرد این ابزارها رو توسط تمرین کردنه. صرفا با دیدن یک فیلم دو فیلم نمیتونید یاد بگیرید، حتما پس تمرین بکنید تا بهترین نتیجه رو بگیرید. گزینه خاصی نموندش از بخش این روتوش ها. تو ویدیو بعدی میپردازیم به ابزار براش.